یه انیمیشن کوتاه ایرانی که برنده جایزه اسکار شد، اما آیا زیر سایه سرو واقعا استحقاق این جایزه رو داشت؟ چه چیز برجسته‌ای توی این انیمیشن هست که اون رو لایق جایزه بزرگترین جشنواره جهان کرده؟ بریم برای موشکافی دقیق این انیمیشن فوق‌العاده. جواب این سوالات رو دارم. سلام، به کانال سینمازیز خیلی خوش اومدین. انیمیشن 19 دقیقه‌ای زیر سایه سرو به اندازه یک درام فوق‌العاده بلند من رو تحت تاثیر قرار داد. باهاش گریه کردم و به هرچی جنگ نفرین فرستادم. توی این ویدیو میخوام این انیمیشن رو از همون تصاویر ابتدایی تا انتهاش مورد موشکافی دقیق قرار بدم. توی خونه قوقاست، چیزی به تنگ ماهی میخوره و اون رو میندازه. تنگ میشکنه و ماهی بیرون میفته. اولش تصور کردم پدری سر یک مسئله ناموسی اینطور سر دختر جوونش هیاهو رو انداخته، مخصوصا با این تصویر که پدر دخترش رو هل میده و به گوشه‌ای پرت میکنه. پدر بی تفاوت میره و دختر تنها و غمگین میمونه و به لوازم داغون شده خونه نگاه میکنه. این طوری داره به ما بوم و جغرافیای زندگی پدر و دختر رو میگه. جنوب ایران، جایی که به مدت 8 سال درگیر جنگی بی حاصل بوده. دختر تصمیمش رو میگیره، چمدونش رو میبنده تا خونه این پدر رو ترک کنه، اما بیرون میبینه یک نهنگ غولاسا توی ساحل گیر کرده. پدر میبینه دختر به این نهنگ دل بسته و اینجا داستان شروع میشه. پدر ابتدای فیلم یک ماهی رو کشت و در آخر یک ماهی رو نجات میده. در طول فیلم متوجه میشیم این پدر و دختر بازمانده‌هایی از جنگ هستن که توی یه حمله هوایی مادر خانواده رو از دست دادن و پدر هم در نتیجه یک انفجار دچار آسیب مغزی شده. پدر نتونسته مادر رو نجات بده و سالهاست داره تلاش میکنه اون کشتی سوخته رو بازسازی کنه. میفهمیم اون حالات عصبی پدر که اول فیلم دیدیم هیچ ربطی به رابطه پدر و دختر نداره، هیچ ربطی به زن و مرد نداره. دختر توی خونه گیر کرده با پدری که هر روز با اون حملات عصبی اون حادثه تروماتیک رو به دخترش یادآوری میکنه. پدری که هنوز سعی داره اون کشتی رو بازسازی کنه و هر روز داره خاطرات غرق شدن همسرش رو مرور میکنه. دختر با دیدن نهنگ که توی اون ساحل گیر کرده یاد خودش میفته. نهنگ هم آرزویی مشابه اون داره، رهایی. اما دختر نمیتونه به راحتی پدرش رو رها کنه و بره. این تصویر رو ببینین، پدر مثل یک طناب دور دختر میپیچه که نرو، در حالی که میدونه زندگی با کسی که با هر چیزی کنترلش از دستش خارج میشه خیلی سخته. توی خیلی از اسطوره‌ها و ادیان نهنگ نمادی برای آزمون‌های روحیه. توی اسطوره یونس و نهنگ، یونس در دل نهنگ فرو میره و این سفر نماد تحول درونی میشه. اینجا هم نهنگ نماینده یه آزمونه. آیا دختر از گذشتش میتونه عبور کنه؟ پدر با فداکاری این عبور رو برای اون ممکن میکنه. سوگهای حل نشده به شکل وسواسهایی توی زندگی افراد باقی میمونن. پدر نتونسته از فقدان همسرش عبور کنه، همونطور که نتونسته کشتی رو از گذشتش جدا کنه. اما دخترش هنوز امکان رهایی داره. پدر به جایی که اون رو مجبور به موندن کنه، خودش و کشتی که سالها صرف بازسازیش کرده قربانی میکنه تا دخترش بتونه ادامه بده. از این دیدگاه نهنگ مثل یه نشونه برای مرحله آخر سوگه، یعنی پذیرش و حرکت به جلو. نهنگ به عنوان موجودی دریایی به ناخودآگاه و احساسات عمیق مرتبطه. گیر کردنش توی ساحل یعنی نوعی بحران روانی. انگار احساسات عمیق نمیتونن توی روان این خانواده جریان پیدا کنن. آب نماد حیات و جریان زندگیه. پدر با قربانی کردن کشتیش نهنگ رو به آب برمیگردونه، یعنی دوباره امکان جریان زندگی رو فراهم میکنه. این فیلم یک فیلم ضد جنگه، فیلمی که بدون حتی یه خط دیالوگ چهره کریه، زشت و هیولاوار جنگ رو قشنگ به ما نشون میده. دختر مثل پدرش قربانی جنگیه که توی اون حضور نداشته، اما تبعاتش رو توی قالب پدری که توانایی حمایت عاطفی از اون رو نداره تحمل میکنه. اون از زندگی با پدرش که توی گذشته گیر کرده خسته شده. این نشون میده که جنگ
فقط زندگی کسانی که مستقیما توی اون شرکت کردن رو از بین نمیبره، بلکه نسل‌های بعدی رو هم به گروگان میگیره. پدر سالها تلاش کرده کشتی سوختش رو بازسازی کنه. این کشتی رو میتونیم به عنوان نمادی از تلاش‌های حکومت‌ها برای تداوم و بازسازی ساختارهای جنگی بدونیم. مثلا حکومت ایران سالهاست تلاش داره یاد این جنگ 8 ساله رو با آوردن جسدهای گمنام افرادی که توی این جنگ کشته شدن زنده نگه داره. مدام سعی داره کشور رو توی شرایط جنگی نگه داره و به مردمش یادآوری کنه که ما در حال جنگ هستیم. اما توی این انیمیشن در نهایت پدر کشتی رو غرق میکنه. این کنش رو میتونیم کنایه‌ای به این عمل بدونیم که راه عبور از جنگ ادامه دادن این سازوکارها نیست، بلکه باید اونها رو متوقف کرد. فیلم نشون میده که تنها راه نجات نسل بعد رها کردن این گذشته و قربانی کردن نمادهای جنگه. پدر تنها وقتی به یک قهرمان واقعی تبدیل میشه که از قهرمان بودن به معنای نظامی اون دست میکشه. لحظه‌ای که اون کشتی رو غرق میکنه لحظه‌ایه که میفهمه بزرگترین خدمت اون به دخترش ادامه دادن به این چرخه نیست، بلکه پایان دادن به اونه. این فیلم خیلی دقیق و پر از جزئیاته. این فیلم پر از احساساته. همون ابتدا گوشه‌ای از چمدون دختر رو توی قاب میاره تا روی میل به رفتن دختر تأکید کنه. جزئیات رو خیلی خوب به تصویر میکشه. روی صورت پدر لحظه غروب طرح پرده‌ای که جلوی در آویزونه افتاده. این حرکت دست دختر که دنبال پارو میگرده به خوبی نشون دهنده حواس پرتی و اضطراب درونی اونه. با نشون دادن این قاب به عمل قهرمانی پدر شکوه میده. اینکه نهنگ رو در ازای قربانی کردن خودش آزاد کرده. پدر هم آزاد شده. این پدر دیگه اون حملات عصبی رو که برای خودش و دخترش آسیبزا هستن تجربه نمیکنه و این یعنی رهایی خودش و دخترش. موسیقی و صداگذاری برای انیمیشن خیلی کار کرده. یه فضای رئال اما خیال انگیز برای ما میسازه. توی این انیمیشن پرنده نماد شومیه. چند بار روی این قضیه تاکید میشه. چرا؟ یک دلیل واقعی داره، یک دلیل استعاری. دلیل واقعی اینه که این دو نفر با حمله هوایی به این وضع افتادن و این مرغ‌های هوایی یادآور اون لحظه هستن. و دلیل استعاری این قضیه هم اینه که انگار میخواد نشون بده آسمونی افراد بازمانده از جنگ رو فراموش کرده. خدا به اونها نظر نداره. اونها فراموش شدن. همونطور که گفتم اینجا اقیانوس یا آب نماد رهایی و آزادیه. نهنگ از داخل اقیانوس اومده تا این دختر رو رهایی ببخشه. شما بگین شما با دیدن این انیمیشن چه حسی داشتین؟ بیاین تو قسمت کامنت ها با هم گفتگو کنیم. دمتون هم گرم که سینما زیست رو دنبال میکنین. تا ویدئوهای بعد خداحافظ.